سال 60 سال قبل چوب سرماخوردگی سلام. سلام. مرسی.
اینا رو همه خودتون درست میکنه؟ نه خانم‌های روستا درست میکنه. دروازه کرکره حلت بشکه تانکه خریداری کلیه آنالات شما را خریداری دروازه کرکره حلت بشکه تانکه خریداری دروازه کرکره حلت بشکه تانکه خریداری سلام، خوبی؟ میگفتن نگاه اینجا شونه درست میکردن. نه؟ نمیدونم. بشینم تا رفاقم. نه اینا با ما نیستن. البته نه از که بایده فی میگیرم.
خوبی؟ من هم بایتری حالتون چطوره؟ مزاحم نباشی. من راهی من بیه مرسی. با اجازه شما. اجازه شما. چقدر خونهاتون خوشگله، خوش به حالتون اینجا زندگی میکنی. قربون صاحبش زنده باشه. اومدیم. چی بود؟ بهتون میگم که چرا اینجا اسم شانه تراش رو چه میدونم، از همون اول شانه تراش بود. نمیدونم. ما یه لحظه تنهایی؟ نه آقا سنجار بچه ها تو بچه ها میشن زن بابرده شو بکردن آه. اینجا نیستن؟ تو این روستا نیستن؟ پایین نریم پایین. پایین. خب شما از کجا آمدین؟ اصفهان. اصفهان. مرسی. تشریف بیارین اصفهان دستتون کتونه. اصلا نبود. قربانتون. اصفهان هم بود. دوست داشتین اصفهانو؟ انشالله بیاین قدمتون رو چشم یه سری هم به ما بزنید. قربونتون. از کجا اومدین؟ ما از اصفهان اومدیم. اصفهان چقدر اینجا قشنگه. قابل چه مردم خوبی هم دارن. مرسی، انشالله 1000 ساله سلامت بشین. قربونت برم. قربونتون. سلام بشی. زنده باشین. سلامت خوبه؟ بله. مرسی. میخواد باید اینم بدم بدم. میشه؟ این که علیچه. اون ترشیه؟ گره. نه یکی هم یکی کافیه. بیا دو تا بیشتر. باید باشه. شیرینه، من شیرین دوست ندارم. ترش دوست دارم. ترش هم دارم میخواد باید بیار. من ترش درست میکنم. داشتم میگم شیرین میکنم. شیرین درست میگم یا ترش میکنم. هر دو درستم. مثلا بدونن 50 سال 60 سال قبل چوب ها رو تکه چوب ها رو به صورت چی درست میکردن؟ شونه. یعنی استاکارهایی بودن، نجارهایی بودن که این به صورت شونه که درست میکردن به خاطر این بودن شانه تراش. همون شانه از که برای سر مو و اینا استفاده میکردن. بچه جوری الان اینجا ما از اون شونا نمیبینیم یا کسی الان بسازه؟ بعضی انجام میدن. کجاست؟ تو خونه خلاق برو نگاه کن هست. خونه آره. خلا. مرسی. خواهش متشکرم. خواهش میکنم. الان امروز بسته مثلا. الان میتونیم بریم چی بگیریم؟ فیلم بگیریم. میخوام بریم درست میکنم. نگاه کن. آتیش میکنم روش. اینم انباری و اینا. ولی اینجا فضای بیرون رو فعلا میتونیم بگیریم.
اینجا اون زمان زمستانات بودن دیگه، بچه هاشون تو همینجا بود. اینا رو جدید درست کردم. خیلی اتفاقا جالبه. آره شانه تراش هم اسمش از شانه میاد. یه سری نجارهایی بودن، شونه های چوبی درست میکردن، میبردن تو بازارهای روز میفروختن. شنبه بازار، سه شنبه بازار، چهارشنبه بازار. برون پشتم بگیر. سرویس بهداشتی و انباری و الان امروز بسته و اگرن توی یه سری چیزهای قشنگی داشت. همین شونه ها رو که گفتم. شاید به خاطر اینکه حالا ما زود اومدیم. حالا عصر شاید باز باشه. اگه هستین؟ فکر نکنم. اینجا کجا بود؟ اینجا دفتر تابلی توسعه پایدار روستایی شما. این چیزایی که تولید میکنن میان اینجا میفروشن. همین شونه و نمیدونم بافتنی ها رو. اینم یه کار خلاقانه است برای خانم روستا. الان همون گلدونای همه گلیه دیگه، همه بله. دستیه. داره؟ شما که نمیتونی ببینید، باید چشم شما بصیرت داشت. جدی راست بیا میگه. چشم بصیرت بیا، نفر یک. دست شما در نکنه. همجا سنگ بگیریمش. اونجا بالا. صندوق. نه. اونو دو نفره بیار. اول اینا رو بیاری. نه اینو میگیرم. حالا بعد این کی بره. بیا باز کرد بیا سیما باز کرد بچه من حس میکنم یه ذره به این جلوتر با میکنه.
بیاین به شما بدم. به نظر شما مگه بخوام یه غذایی که مال خودتون باشه رو سفارش بدم با وجودی که به معدم ریخته به هم چی سفارش بدم؟ حالا من نمیدونم شما چی دوست داری خواهر من عزیز من ترش باشه دوست دارم، شیرین نباشه. میرزا قاسمی الان که الان یکی دو ساعت هم میرزا قاسمی میشه یا لوبیا قاطق دیگه چیز دیگه نمیشه چون من غذا سفارش دارم دو نیم خاله ببین سرش هم بگو برام یه زیپ بذاره. اگه زیپ نداره من خالی جو اونی که گنجش بیرون خالی بینا الان بیزارم کجا اقامت شما کجاست؟ ما اون دستیم نمیدونم که همسایه دقیقا همین خانوما که اینجا بودن. آها چشمانداز است. با این چیزها رو که اینجا دیدی با این میبافیم. این دوستان رست نیست. اینو تو نالون بذاری. این ما میگیم سارو. دستگاه بهش میگم پاچال. آره. با این پاچال میبافیم، با این سارا میبافیم، با این شلوار میبافیم. در اصل انگار پارچه درست میکنه بعد از پارچه شلوار درست میکنه. آره آفرین. پارچه درست میکنیم بعدا با پارچه شلوار درست میشه. قرمه سبزی شو آره سبزی شو داری در فروش خشک میخوای یا آقا مثل آماده شو دارم آره. خب این زباله کجا بزنیم بعد سر جاده سر جاده پس ما زحمت می‌کشیم بالای سر تشریف میاریم الان برای شما میذارم با نبات بخورین لباسا رو بپوشی عکس بگیری. باید بیاندشون تو 3-4 تاشون بیان. منم تعریف می‌کنم یکی اون تکبر با شماره رو دادم درست کردی برام. حالا مهریه کم گیر پیدا کردم. یعنی گشنگی خوردی. شما خونی آقای اشکبریانی بغل خونی من شما رو دیدم. کرخبام داریم بغلیش.
یه دونه ببین چای فاصله دارن میکنن بود من دیدم بغل خونه ماست که اون سنگریات بزرگ دارن خونه سوپر بقیه تو بودن بغلش یک کارتون بزرگ داره اون سمته آره من شناختمه دیدمه از بغل خانه زمان 2 روز اومدی ببین غذای محلی خانمینی که درست میکنن بزرگترینش کدوم دیگه همین این غذاها عزیز من اینا رو دارن نفس بزرگ میتونه برام درست کنه بهش بگم برام درست کنه فعلا همینا رو بفروشم تا بزرگتر اینا گفتونی چند؟ 580 من باید بهش بگم خب برام یه دونه این مدلی بزرگ بخواد برای چیز درست کنم بهش بگو یه دونه برای من درست کنه من میشم خب برای نون لواش پایی مثلا 15 تا سلام، ما با اجازهتون داریم فیلم ازتون میگیریم، اشکال نداره؟ اون پنجره خوشگله اونجاست. کجا؟ اون پنجره بریم. سال اصلی اونجاست. چاپاری اینا بیرون نگاه کن. وای سلام. از بیاری دستتو میخوره. میخوره؟ نه از این لیست میزنه. دوستان نازش کن. نازش کن وای میشه. سلام. کابی سلام سلام. خوشگل من. ببین ده پر باید چون نمیدونیم برای چند قرار 50 نفر نه بیشتر. بچه ها عمو محمد حسین از قدیمیای روستا هستن. بفرم آقای گلجه. بفرمایید. میشه یه عکس ازتون بگیرم؟ میشه اینجا وایسید. کجا بفرمایید. سلام. سلام، حال شما خوبین؟ قربونتون، مرسی. مرسی. بفرمایید بالا. خیلی ممنون. بفرمایید ما میان. نه فیلم بگم.
سلام، خوبی؟ خاله مهری به ما گفتن که شما از قدیمی های روستایی حتما باید بهشون سر بزنیم. ما هم یه سری به شما بزنیم. با اجازت. اجازه با خودشون. نه بتونه. این نتیجه منو اون خانم نوه من. زنده باشین. زینب خانم قربونت. اسم منم زینب نوه اسمم چه زینب. جالب. چند سالتون هست نتیجهتون رو؟ من 74 سال باشه. بچه‌ها رو زود زن مرسی عزیزم. کردن زود رفتن. خوش اومدی. گربه زبانی. بفرمایید. گل زن. نمیدونم دستگیر اینام دارن. سلام. سرماخوردگی. دیگه مادر جون برای چیه؟ مادر جون بهتره نه. خودگی مثلا تبلازی. آره. تبلا. سلام. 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 چیزه گل پراشه؟ اونم دوید. همه دوید. من بیارم که بیریشیم. جورابم دیگه بیارم. شما ما گفتم الان که بازنشست شدم دیگه مریضم نمیشه اگر بشم نه امیر بزن. بشنم دست شنم گلریزی میکردم یا مادر جون خودش گلریزی. اینها دستگیره اینها اون غلافیه دستتون درد نکنه. خیلی شما برین میگم چرا غریبه پسندی چرا من تخمه و بکنم چرا من میگم سلام. مرسی. بارونه شهلا.
کردی